سه چیز در زندگی یه بار به تو داده میشه: والدین، جوانی، شانس. سه چیز رو هرگز نخور: حق، مال حرام، غصه. با سه چیز همیشه دوستی کن: عشق، عدالت، عبادت. سه چیز رو از دست نده: برادر، رفیق، امید. سه چیز انسان رو تباه میکنه: حرص، حسد، حماقت. سه چیز رو باید افزایش داد: دانش، دارایی، درخت. سه چیز باعث سقوط انسانه: غرور، دشمنی، جهل.